به نام خدا. سلام به همسفرهای عزیز دوره تحول زندگی با باورهای قدرتمند. ممنونم ازتون و دمتون گرم که تمرین‌های جلسه اول رو انجام دادید. امروز میخوایم بریم سراغ جلسه دوم یا غول مرحله دوم، یعنی همون جایی که تمام تصمیم‌های زندگی ما اونجا گرفته میشه ولی ما حتی روحمون هم خبر نداره. کجاست؟ ناخودآگاه. امروز قراره یاد بگیریم چطوری این غول رو با خودمون رفیق کنیم. ناخودآگاه اصلا چیه؟ ببینید دوستان، ذهن ما مثل یک کوه یخه. اون نوکش که از آب زده بیرون خودآگاه ماه، همون که الان داری باهاش به حرفای من گوش میدی. اما اون بخش عظیمی که زیر آبه و مخفیه و خیلی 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 وسعت داره و بزرگه، اون ناخودآگاهه. ببینید یه مثال میزنم. یادتونه روزای اولی که رانندگی میکردی، پشت فرمون میشستی، چقدر استرس داشتی؟ کلاج، هی دنبال کلاج میگشتی. کلاج کدومه؟ ترمز کدومه؟ حالا دنده رو چه موقعی بزنم؟ حالا آینه وسط رو کی نگاه کنم؟ آینه های بغل رو کی نگاه کنم؟ هی دقت کنم ببینم کمربند بستم. حواسم به جلو چقدر بعد نگاه کنم جلو رو، حواسم باشه میخکوب جلو باشم. بعد غافل میشم از آینه عقب. هی اینا رو باید تنظیم کنی، هی باید اینا رو تو ذهنت بیای جاشون رو درست کنی، هر کدومشون رو. این در واقع داره خودآگاه شما ناخودآگاهت رو آروم آروم برنامه ریزی میکنه. اما زمانی که دیگه چندین بار نشستی پشت فرمون و مدتها رانندگی کردی و تمرین کردی، مسلط یواش یواش شدی، دیگه به صورت ناخودآگاه تمام اینا رو کنترل میکنی. تمام این جزئیاتی که الان گفتم رو به صورت درست انجام میدی. مثلا فکر کن الان 2 سال راننده‌ای، دیگه اصلا نیازی نیست که بخوای ذهنتو تنظیم کنی که ببینم آینه رو کی ببینم، دنده رو حواسم باشه چه موقع باید بزنم. دیگه نیازی نیست، چون همه اینها برنامهش نوشته شده و درست در زمان درستش داره انجام میشه و نیازی که به دقت خیلی زیادی نداره. راحت میشینی پشت فرمون، با تلفن حرف میزنی، حتی یه چیزی میخوری پشت فرمون، یعنی حتی کارهای اضافی هم داری انجام میدی اما اونها هم دارن به درستی انجام میشن. آهنگ عوض میکنی و اصلا متوجه نمیشی کی رسیدی به مقصد. یعنی تمام این کارها درست داره انجام میشه و شما تمرکز دیگه رو چیزهای دیگه است. این یعنی رانندگی رفته توی لایه‌های ناخودآگاهت. زندگی مالی و عاطفی ما هم دقیقاً همین جوریه. داریم روی حالت پرواز خودکار زندگی میکنیم. حالا یه سوال، چرا ناخودآگاه مقاومت میکنه؟ یه نگهبان مهربونه ولی نادون. ضمیر ناخودآگاه وظیفش فقط یه چیزه، زنده نگه داشتن تو. اون کاری به پیشرفتت نداره. از نظر اون هر تغییر یعنی خطر. وقتی میخوای پولدار بشی، ناخودآگاهت میترسه، میگه نرو، ممکنه شکست بخوری، ممکنه تنها بشی. واسه همین یهو تنبل میشی، یهو بی خیال میشی. این همون مقاومت ذهنیه. باید به ناخودآگاهت بفهمونی که تغییر کردن مساوی با مرگ نیست، بلکه مساوی با لذت بیشتره. ما چطور برنامه ریزی شدیم؟ کی این برنامه رو ریخته توی سر ما؟ از وقتی تو شکم مادر بودیم تا حدود 7 سالگی ذهن ما مثل یه اسفنج بود. هرچی شنیدیم رو باور کردیم. اگر مدام شنیدی تو زندگیت پول چرک کف دسته یا آدمای پولدار از راه کج رفتن، این شده نرم افزار ذهنتون. حالا تو هی بدو،
هی بدو دنبال پول، هی بدو دنبال نمیدونم موفقیت، تا وقتی اون نرم افزار قدیمی تو سیستمت هست هرچی در بیاری ناخودآگاه یه جوری از چنگت در میاره که برگردی به همون فقر قبلی تا امن بمونی. یکی از تکنیک هایی که بتونی این مقاومت رو بشکنی پذیرش و تسلیمه. ببینید دوستان، با ذهنتون نجنگید، هرچی بیشتر بجنگید قوی تر میشه. باید حالا چی کار بکنیم؟ وقتی یه فکر منفی میاد، مثلا من نمیتونم فلان کار انجام بدم، به جای این که به زور بگی نه من میتونم، اول بپذیرش. بگو اوکی من الان این ترس رو دارم، حسش میکنم. وقتی بپذیری اون گره باز میشه، بعدش آگاهی جدید رو وارد کن. ما تو این دوره نمیخوایم ادای پولدارا رو در بیاریم، میخوایم واقعا از درون عوض بشیم. ببین یه بحثی وجود داره به نام فیلترهای ذهنی که کارش اینه که فقط چیزایی رو بهت نشون بده که بهشون باور داری. یه مثال میزنم، تا حالا شده تصمیم بگیری یه ماشین مثلا خاصی رو بخری، بعد یهو تو خیابون فقط همون ماشین رو میبینی هر روز؟ اتفاقی ها. مثلا میگی فلان ماشین رو دوست دارم بخرم، بعد میبینی این ماشین زیاد میاد جلو چشمت. اون ماشین قبلا هم بودا ولی مغزت فیلترشون میکرد. اگه باورت این باشه که فرصت نیست، مغزت تمام فرصت ها رو برات سانسور میکنه. ما باید فیلتر رو عوض کنیم تا پول رو ببینیم. خب حالا یه بار دیگه برمیگردیم به صحبت اصلیمون. ببین پس شد ذهن آگاه ما همینی که الان باهاش تصمیم میگیری. میگی مثلا من از فردا شروع میکنم، میخوام تغییر کنم. اما ذهن ناخودآگاهت اونجاست که عادتاتو ساخته، ترساتو نگه داشته، واکنشاتو تنظیم میکنه. مثلا بخوام یه مثال دیگه بزنیم، تو لازم نیست فکر کنی که من دارم نفس میکشم، نفس کشیدن تو بهش فکر کنی یا تمرکز کنی. خب این کار ناخودآگاهه، مثل همون رانندگیه. و متوجه میشیم که تمام مسائل زندگی، مسائل حیاتی و مهم ما، مثلا درآمدمون، موفقیتمون، رابطمون، اعتماد به نفسمون، همش دست ضمیر ناخودآگاهمونه. ضمیر ناخودآگاه هم که متوجه شدیم چی جوری برنامه ریزی شده، مثل همون رانندگی که مثال زدیم. حالا رانندگی رو خودمون با کمک کتاب و با کمک مربی و چه میدونم اینجور چیزا یواش یواش یاد گرفتیم، یه سری تکنیکا و برنامه ریزی کردیم. مسائل عاطفی و مسائل کلی تربیتیمون رو از طریق حرفای پدر مادر، از طریق طرز تفکر معلمامون در بچگی که خیلی بچگی مهمه، تجربه هایی که برامون اتفاق افتاده از بچگی تا الان، تجربه های تلخ، تجربه های شیرین، تحقیر هایی که شدیم، ترس هایی که داشتیم تا الان، مقایسه شدن ها، اینا همه تأثیر گذاشته. تمام این چیزهایی که گفتم و من نگفتم که خودتون تو ذهنتون مرور کنید، اینا همه باعث شده که تا الان این ضمیر ناخودآگاه برنامه ریزی بشه. مثلا اگه بچگی دیدی پول باعث دعوا میشه، ناخودآگاه یاد گرفته پول یعنی دردسر. ناخودآگاه میگه خب خطرناکه پول. یا خیلی مثالای دیگه میتونید بزنید. اصل موضوعی که متوجه شدید خیلی مثالا میتونید بزنید برای این مبحث. پس اینجا هم به این نتیجه رسیدیم که چرا ذهن مقاومت میکنه. یه نکته خیلی مهم که اگر نفهمیش همیشه با خودت درگیری. ببین ذهن دشمن ما نیست. ذهن فقط یه مأموریتی داره که اون حفظ بقا با اطلاعات آشنا. حتی اگه اون اطلاعات اشتباه باشه، محدود کننده باشه، دردناک باشه، ذهن میگه این رو میشناسم پس امنه و هر چیزی که جدید باشه براش خطرناکه. حالا موفقیت جدید،
درآمد جدید، هویت جدید، آدم جدید، همه اینا براش ناشناخته است، پس مقاومت میکنه. دقیقاً ذهن مثل یک کامپیوتره. ذهن ناخودآگاهت مثل یک کامپیوتر قدیمیه که روش یه سری برنامه نصبه. تو میتونی داد بزنی من تغییر میخوام، ولی تا وقتی برنامه عوض نشه خروجی همونه. یعنی خودآگاه هر چه قدم بخواد که یه اتفاقی بیفته، تا برنامه نویسی و برنامه ریزی جدید ضمیر ناخودآگاه رو نکنه اتفاقی نمیفته. آب از آب تکون نمیخوره و همون شرایط گذشته هی اجرا میشه، هی اتفاق میفته. حالا این کامپیوتر قدیمی که گفتیم ضمیر ناخودآگاه، پس نه با داد زدن عوض میشه، نه حتی با ویروس کشی. با ویروس کشی هم این عوض نمیشه، فقط با پذیرش، تکرار و احساس امنیت. یعنی باید حالا با هر روشی که میدونی بتونی اینو گولش بزنی، بتونی اینو راضیش کنی، متقاعدش کنی که آقا این برنامه جدید برنامه درستیه، این باید بپذیره، قبول کنه. حالا پذیرش یعنی چی؟ پذیرش نه جنگه، نه انکاره، نه فشار. پذیرش یعنی این که آقا من ممکنه همه چی رو ندونم، ممکنه راه جدیدی وجود داشته باشه، اینو باید من قبول کنم. نه اینکه زود باور باشی ها، نه اینکه عقلتو تعطیل کنی ها، نه، فقط در رو باید یه ذره باز کنی. ناخودآگاه از همون شکاف کوچیک وارد میشه. حالا اگر میبینی که من بعضی حرفا رو تکرار میکنم، چون تکرار تو این دوره بسیار مهمه. تکرار کلن برای برنامه ریزی ضمیر ناخودآگاه بسیار مهمه. باید اصلا با تکرار و تمرین آروم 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 سعی کنیم شخصیتمون رو عوض کنیم، چون تنها راهش همینه. این شخصیت ما که الان شکل گرفته، هر سنی که الان داری و این شخصیتی که داری، این سالهای سال زمان برده که شکل گرفته و به اینجا رسیده. روز اول این شکلی نبوده که. بنابراین باید با تمرین و با تکرار و مستمر باشه این شخصیت یواش یواش عوض شه. بعضی میگن آقا چجوری میتونیم من سریع پولدار بشم؟ نمیشه. سریع پولدار شدن اصلا وجود نداره. قانون تکامل که یکی از مهمترین قوانین این جهان هستش، قانون تکامل، باید طبق قانون شما بری جلو. نمیتونی قانون رو نقض کنی. شما باید آروم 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 شخصیت رو عوض کنی. تو تلاش میکنی تون شخصیت عوض شه، اما خروجی قضیه اینه که آروم آروم شخصیت تو تغییر پیدا میکنه. آروم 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 پولدار میشی. اگر بخوای دست به یه کاری بزنی که یک شب پولدار بشی، مطمئن باش که به مشکل میخوره. الان به مشکل نخوره، بعداً به مشکل میخوره، چون طبق قانون تکامل شما جلو نرفتی. شما میخوای یک شبه پولدار بشی، یه کاری، یه بیزینسی، بابا تو که اصلا در گذشته مثلا نتونستی بیزینسی داشته باشی که با موفقیت برسه، یه دونه کارمند داشته باشی، بعد بشه 5 تا کارمند، بعد بشه 10 تا کارمند، موقع که تو این شرایط رو نداشتی. حالا الان میخوای دست به یه بیزینسی بزنی، حتی با وام، حتی با چه میدونم پول گرفته از این و اون، قرض یا هر چیزی، سریع میخوای تبدیل بشی به یه بیزینسمن، به یک انسانی که بسیار درآمد بالایی داره. خب غیر ممکنه همچین چیزی. حتی اگر اولش به ظاهر نشون بده که کار داره جواب میده، مطمئن باش در آینده نه چندان دور به مشکل میخوری، چون تکامل رو طی نکردی. این نه فقط تو بحث مالیه ها، تو بحث های دیگه هم هستش، تو همه مباحث هستش. تو مسیر رشد معنوی هم همینه، تو رشد عاطفی هم همینه. یه آدم خشن، یه آدم زمخت که نمیتونه
درست با دیگران ارتباط برقرار کنه، این آدم یک شبه که نمیشه یک آدم لطیف و آدمی که خیلی احساس خوبی به دیگران میده. قطعا این باید اینقدر رو خودش کار کنه آروم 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 شخصیتش عوض شه. بگن فلانی که مثلا یادت میاد 5 سال پیش باش برخورد داشتیم، چقدر آدم چیزی بود، زمختی بود و اصلا آدم باش حال نمی‌کرد و اینا، الان تازگی دیدم بابا چقدر آدم خوبی، چقدر مثلا آدم احساس امنیت باش میکنه، آدم میتونه باش راحت، به دل آدم میچسبه این آدم. خب این چیه؟ بخاطر 5 سال این بابا رو خودش کار کرده. نمیشه بگی که آقا این فلانی اونجوری بوده بعد از 3 روز من دیدمش این اصلا کلا عوض شده. نه، این نمیشه. پس تمرین بسیار مهمه و استمرار این تمرین بسیار مهمه، برای اینکه ناخودآگاه با نرمی تغییر میکنه نه با شوک. مثل بچه‌ای که اول از آب میترسه، بعد پا میزنه تو آب، بعد میره توی آب، بعد یواش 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 شنا رو میشه بهش یاد داد. بعد از مدت ها میبینی که این شد اصلا یه شناگر بسیار بزرگ. تمرینی که داریم تمرین پذیرش ناخودآگاه. این تمرین رو ساده انجام بده، زورکی نه، یه تمرینی که سعی کنی آروم آروم این رو انجام بدی. ببین یه جای آروم بشین، دستت رو بذار رو سینه‌ات، نفس عمیق بکش، بعد آروم بگو من آمادم آگاهی‌های جدید آروم آروم وارد ذهنم بشن. بعدش اگه ذهنت گفت این حرفا چرته، این حرفا فایده نداره، لبخند بزن و بگو باشه چرته، هر چیزی که هست فقط گوش بده، همین. پس شد ذهن ما 2 بخش داره، خودآگاه و ناخودآگاه. برای اینکه بفهمیم چقدر ناخودآگاه قویه، فرض کن یه فیل 5 تنی اینجا هستش، یه آدم کوچیک روی این فیل نشسته، یه آدمی که 60-70 کیلوه روی این فیل 5 تنی نشسته. این آدم در واقع همون خودآگاه شماست، اون فیلم ضمیر ناخودآگاهمونه. حالا این آدمه میگه که مثلا من میخوام پولدار بشم، به این فیله میگه برو سمت چپ. من پولدار شدم و فکر کن اینجا توی این مثال یعنی فیله بره سمت چپ، فرمان میده که فیل بره سمت چپ. اما فیله سمت راست یه غذا میبینه و گشنش هم هست و سمت راست میخواد بره. این آدمه هر کاری کنه این فیل رو نمیتونه بیاره سمت چپ، به خاطر اینکه این فیل 5 تنی چجوری میخوای بگیریش بیاریش اینور؟ این میخواد بره سمت اون غذا رو بخوره. مگر اینکه این آدمه بیاد بر اساس قوانین تربیتی که وجود داره که این فیل رو تربیت کنه با اون روش ها، بیاد از اون تکنیک ها استفاده کنه، از اون برنامه ریزی ها و برنامه نویسی ها استفاده کنه تا بتونه این فیل بزرگ با این همه قدرت رو متقاعد کنه و برنامه ریزی کنه که طبق اراده این عمل کنه. دقیقاً تو زندگی ما همین وجود داره. ضمیر ناخودآگاه بسیار قدرتمنده و ما بسیار در برابر ضمیر ناخودآگاه ضعیفیم. اما تنها راه و شیوهی که میتونیم ضمیر ناخودآگاه رو تحت فرمان خودمون قرار بدیم آگاهانه، اینه که از این تکنیک ها استفاده کنیم، از این روش ها استفاده کنیم، بیایم برنامه ریزی و برنامه نویسی کنیم، کدهای درست رو پیدا کنیم و با روش درست جایگزین کدهای اشتباه در ضمیر ناخودآگاه کنیم. تنها راهش همینه که بتونیم ضمیر ناخودآگاه رو برنامه‌ریزی درست کنیم. 95% زندگی ما دست این ضمیر ناخودآگاه یا این فیله است که مثال زدیم. چرا از فردا تصمیم میگیری رژیم بگیری، مثلا لاغر بشی، اما هر کاری میکنی این اتفاق نمیفته؟ شاید فردا مثلا
شروع کنی، اما سریع برمیگرده به حالت قبلی، چون اون فیله نمیخواد حرکت کنه، نمیخواد تحت فرمان تو باشه. ما تو این جلسه میخوایم یاد بگیریم چطوری با این فیل رفیق بشیم، چطوری با این ضمیر ناخودآگاه رفیق بشیم، نه اینکه باهاش بجنگیم. یه سری ورودی های سمی و نرم افزارهای فقر وجود داره، باید ریشه یابی کنیم باورامونو. اصلا این فیل چرا اینجوریه؟ چون از بچگی بهش برنامه دادن. از وقتی تو شکم مادر بودی تا 7 سالگی مغز ما مثل یه اسفنج بوده، هرچی میشنیده جذب میکرد. یادتونه تو خونه یا فامیل مثلا چی میگفتن؟ مثلا میگفتن پول مثل چرک کف دسته، آدم پولدار حلال خور نیست، ما رو چه به این حرفا، ما نون و پنیرمون رو بخوریم پادشاهیم. و حالا به این نتیجه رسیدیم چرا ذهن در برابر تغییر اینقدر مقاومت میکنه؟ چون میخواد تو منطقه امن خودش بمونه. ناخودآگاه دوستان وظیفش این نیست که تو رو خوشبخت کنه، وظیفش اینه که تو رو زنده نگه داره. برای ناخودآگاه تغییر یعنی مرگ. چرا مثلا یه نفر توی یه رابطه خیلی داغون شده ولی بازم اون رابطه بیرون نمیاد؟ چون اون بدبختی برایش آشناست. ذهنش میگه بدبخت آشنا بهتر از خوشبخت ناشناخته است. وقتی میخوای باور مالیت رو عوض کنی، ذهنت شروع میکنه به صدا کردن. نکن، خطرناکه، اگه نشد چی؟ اینجا نباید بترسی، باید بفهمی که این فقط یه مکانیسم دفاعیه. حالا ما میتونیم یه عینک جادویی برای مغزمون درست کنیم. یعنی چی؟ یعنی یادگیری کنترل توجه. دوستان یه چیزی داریم توی مغزمون، این مثل یه فیلتر عمل میکنه. مثلا من یه مثال میزنم. همین الان شما چشماتون رو ببندید و فقط به رنگ سبز فکر کنید. بعد چشاتون رو باز کنید و ببینید چقدر وسیله سبز یهو میاد جلو چشمتون. اگه باورت این باشه که پول در نمیاد، مشکلات زیاده، این سیستم توی ذهن شما تمام فرصت‌ها رو سانسور میکنه و فقط اخبار بد و آدم‌های شکست خورده و اتفاقها و مسائلی که مربوط به این باور تو هست رو جلو چشمت میاره تا بهت ثابت کنه که حق با توه. ما باید این عینک رو عوض کنیم. پذیرش و تسلیم یه معجزه است. هدفش جلوگیری از مقاومت ذهنیه. خیلی‌ها میپرسن چطوری با فکر منفی بجنگیم؟ جواب اینه اصلا نجنگ. هرچی بیشتر بجنگی اون فکر قوی تر میشه. اگه الان حسابت خالیه و حالت بده، نگو من خیلی پول دارم، چون ذهنت بهت میخنده، مسخرت میکنه. بگو اوکی، من الان این تضاد رو دارم، حسش میکنم، میپذیرم که فعلا اینجای مسیرم، ولی انتخاب میکنم که به سمت بهتر شدن برم. وقتی بپذیری گره باز میشه. مقاومت انرژی رو بلاک میکنه. تکنیکایی هم وجود داره که بتونه آدم نفوذ کنه به لایه زیرین ناخودآگاهش. مثلا تکرار. ناخودآگاه زبون منطق نمیفهمه، تکرار ولی میفهمه. مثلا این فایل ها رو بارها گوش بدید. 10 دقیقه قبل خواب، 10 دقیقه بعد از بیداری، اون موقع که هنوز به حالت کامل هوشیاری نیامدی، در ناخودآگاه بازه. اون موقع جملات تأکیدی بگو. توی همین دوره یکی از جلسات کلاً جملات تأکیدی مثبت هست. 10 دقیقه قبل از خواب و 10 دقیقه بعد از بیداری سعی کن اینا رو گوش بدی با آرامش. اگر میگی من ثروتمندم ولی حست فقره، ضمیر ناخودآگاه حس تو رو قبول میکنه، نه کلمت رو و جملاتت رو. یه تمرین، همین الان بعد از تموم شدن این فایل یه کاغذ بردار، اسمش رو بذار لیست بازنویسی. 3 تا باور سمی که امروز مچشون رو گرفتی بنویس و روبروش ورژن جدیدش رو بنویس. مثلا پول کمه،
تبدیل بشه به جهان پر از فرصت‌های مالیه و چند تا باور دیگه به همین شکل بنویس. خب دوستان خوبم، حتما این فایل رو چندین بار گوش بدید. ناخودآگاه با تکرار برنامه ریزی میشه. دفعه اول فقط میشنوید، اما دفعه دهم میفهمید. تا جلسه بعدی حتما چندین بار گوش بدید با تمرکز و دقت کنید و حتما بارها و بارها و بارها تمرین کنید. در پناه حق باشید. خدا نگهدارتون باشه. خدا.